Hello. In this talk we will look at Thomas. سلام. در این ویدئو درباره توما قرار صحبت کنیم. Thomas, of course, is another disciple of the Lord Jesus. توما یکی دیگه از شاگردان عیسی بوده. Thomas appears 3 times in the Bible. توما در انجیل در کتاب مقدس 3 بار داستانی در موردش نوشته شده. And all of them are in John's Gospel. و هر 3 داستان هم در انجیل یوحنا هستش. Sadly, Thomas is best known for what he does in the 3rd appearance in John's Gospel. متاسفانه توما بیشتر به خاطر کاری که توی اون 3مین داستانی که در انجیل یوحنا نقل شده معروفه. And he has been known for thousands of years as doubting Thomas. و به خاطر همین هزاران ساله که توما رو به شخصی که شک داشته خطابش میکنن و اینطور معروف شده. But that is not fair to Thomas. ولی این عادلانه نیست اینطور خطابش کنیم. There is so much more to his character than just doubt. غیر از شک چیزهای دیگه‌ای هم در مورد توما وجود داره. شخصیت بهتری هم داره توما. And we will see that now. که امروز در موردش صحبت خواهیم کرد. So John chapter 11 is the first appearance. یوحنا باب 11 اولین جاییه که در مورد توما میخونیم. صفحه 1396. And we'll explain the context here. که حالا اینجا براتون توضیح میدیم این قسمت در مورد چیه. So Jesus and the disciples have heard that Lazarus, Jesus' friend, is ill. اینجا عیسی و شاگرداش شنیدن که ایلعازر که دوست عیسی مسیح بوده مریضه. And he is in Judea, Lazarus is. و ایلعازر هم توی یهودیه هست. And Jesus wants to go there. و عیسی میخواد بره اونجا پیش ایلعازر. So verse 8. آیه 8. شاگردانش گفتند استاد دیری نمیگذرد که یهودیان میخواستند سنگسارت کنند و تو باز میخواهی بدانجا بروی؟ So the disciples don't want him to go. پس شاگردای عیسی نمیخوان که عیسی بره اونجا. They say they tried to kill you last time. دارن به عیسی میگن که آخرین باری که اونجا بودی داشتن میکشتنت. And the disciples are scared. و شاگردان ترسیدن. But he decides to go. ولی عیسی تصمیم گرفته که بره. He knows Lazarus is dead and he will go to raise him. عیسی میدونه که ایلعازر مرده و میخواد بره که ایلعازر رو زنده کنه و رستاخیزش بده. So let's read verses 14 and 15. آیات 14 و 15 رو میخونیم. آنگاه عیسی آشکارا به آنان گفت ایلعازر مرده است و به خاطر شما شادمانم که آنجا نبودم تا ایمان آورید، اما اکنون نزد او بروید. So he says, no, look, he's dead. I'm going to raise him. Let's go there. پس عیسی بهشون میگه که ایلعازر مرده و من میخوام برم اونجا و بریم و ببینیم. And look at Thomas in verse 16. ببینیم که در آیه 16 توما چی میگه. پس توما که به دوقلو ملقب بود به شاگردان دیگر گفت بیایید ما نیز برویم تا با او بمیریم. So Thomas says, come on, let's go. Let's die with him. پس توما میگه که به بقیه شاگردان میگه که بیاین ما هم بریم و با عیسی اونجا بمیریم. Thomas is not scared. توما نترسیده بود. Thomas says, we're with Jesus, we're following him, let's do what he says. توما میگه که ما با عیسی بودیم، از پیروان عیسی بودیم، پس بیاین کاری که میگه رو انجام بدیم. And if we die, so what? We're dying with Jesus. اگر هم عیسی بمیره، اوکی، ما هم با عیسی میمیریم. That's a real faithful disciple. این واقعا ایمان توما رو نشون میده. توما یک شاگرد فوق‌العاده ایماندار بود. That's someone who loves Jesus and is loyal to him. کسی بود که واقعا عیسی رو دوست داشت و بهش وفادار بود. Now, you see, his name is Thomas, which means the twin. می‌بینید که اسم توما به معنای دوقلوه. So it seems that Thomas was someone's twin. پس به این معنا اینطور به نظر میرسه که توما دوقلو بوده و یک برادر یا خواهر دوقلو داشته. Some people even think he was Matthew's twin, Matthew the gospel writer. بعضیا حتی فکر میکنن که برادر دوقلوش متی بوده، کسی که نویسنده انجیل متاست. Because Matthew was also called Levi, which means joined. که حتی به لاوی هم معروف بود متی، که لاوی به معنای پیوسته شده هستش. And
Matthew and Thomas always appear together in the lists of the disciples. و متی و توما همیشه توی اون لیست 12 شاگرد همیشه با هم اسمشون آورده میشد. So some people think Matthew and Thomas were twins. بنابراین یه سری ها فکر میکنن شاید متی و توما دوقلو بودن. Maybe they were, maybe they weren't. شاید بودن، شاید هم نه. Let's focus on Thomas here. بیایم فقط فعلا اینجا برای خود توما تمرکز داشته باشیم. And we see Thomas is someone that once he knows the right thing to do, he will do it. و میبینیم که توما کسی بوده که وقتی میدونه راه درست چیه اون کار رو انجام میده. He is determined he will do the right thing. توما مصمم بود و کار درست رو انجام میده. And he knows the right thing is to follow Jesus no matter what happens. و توما میدونه که راه درست دنبال کردن عیسی است و فرقی نمیکنه که چه اتفاقی براش قرار بیفته. So let's look at the next time we see him. بیاین حالا در مورد بعدی که در مورد توما گفته شده صحبت کنیم. It's in John chapter 14. که در همین انجیل یوحنا باب 14 هست، صفحه 1402. And let's read verses 1 to 4. از آیات 1 تا 4 باب 14 رو میخونیم. دل شما مضطرب نباشد. به خدا ایمان داشته باشید. به من نیز ایمان داشته باشید. در خانه پدر من منزل بسیار است، وگرنه به شما میگفتم. میروم تا مکانی برای شما آماده کنم و آنگاه که رفتم و مکانی برای شما آماده کردم باز میآیم و شما را نزد خود میبرم تا آنجا که من هستم شما نیز باشید. جایی که من میروم راهش را میدانید. Jesus here talks about going to his father. اینجا عیسی داره درباره رفتن پیش پدرش صحبت میکنه. He's not talking about going to heaven after his resurrection. منظورش بعد از رستاخیزش نیست که قراره به عرش نزد پدرش بره. He's talking about his death. بلکه اینجا داره درباره مرگش صحبت میکنه. Because that's the way he truly goes to his father, through his death. چون در حقیقت از طریق مرگش هست که به پدرش نزدیک میشه. That's how he conquers sin and he becomes united with his father. و اینطور هستش که از طریق مرگش هست که بر گناه غلبه میکنه، اون رو شکست میده و با پدرش یکی و متحد میشه. And in verse 4 he says, you know, to his disciples he says, you know where I'm going. و توی آیه 4 عیسی به شاگرداش میگه که شما میدونید که کجا قراره برم. Now they didn't understand what he meant. ولی شاگردان عیسی متوجه نشدن منظور عیسی چیه. They didn't know that he would die very soon after this. نمیدونستن که قراره بلافاصله بعد از این موضوع یه مقدار جلوتر بعد از این باب قراره بمیره. So Thomas doesn't know where Jesus is going. پس توما نمیدونسته که عیسی قراره کجا بره. But he wants to go there with Jesus. ولی میخواسته با عیسی بره. Verse 5. آیه 5. توما به او گفت ما حتی نمیدانیم به کجا میروی. پس چگونه میتوانیم راه را بدانیم؟ So Thomas says, look, we don't know where you're going, but tell us. خب توما به عیسی میگه که ما نمیدونیم کجا میری، به ما بگو. Tell us and we'll go with you. به ما بگو و ما هم با تو خواهیم آمد. And Jesus tells them the way in verses 6 and 7. آیه 6 و 7 جوابیه که عیسی به او میگه. عیسی به او گفت من راه و راستی و حیات هستم. هیچ کس جز به واسطه من نزد پدر نمی آید. اگر مرا می شناختید پدر مرا نیز می شناختید. اما پس از این او را می شناسید و او را دیده اید. So he tells Thomas, the way to get to God is by me. پس عیسی به توما میگه راه رسیدن به خدا از طریق منه. No one comes to God except by me. هیچ کسی به جز من نمیتونه به خدا برسه. And we know the only way to salvation is to be Jesus' disciple and be with him. و ما هم میدونیم که تنها راه نجات و رستگاری اینه که شاگرد عیسی باشیم و از طریق عیسی به خدا برسیم. So he says to Thomas, you just stick with me, follow me and do what I say. پس داره به توما میگه که با من باید بمونی، با من رو دنبال کنی و شاگرد من باشی. And of course Thomas would be happy to do this. و خب مطمئناً توماس هم خوشحال بوده که این کار رو انجام بده.
Because as we saw in John chapter 11, he just wants to keep going where Jesus is going. چون همونطور که تو یوحنا باب 11 خوندیم، توما میخواسته که هر جایی که عیسی میره دنبالش بره و اون رو ترک نکنه. He doesn't want to leave Jesus. نمیخواسته که عیسی رو ول کنه. Even when he doesn't know where Jesus is taking him. حتی جایی که نمیدونسته کجا قراره بره و عیسی کجا ببرتش. So if he wants to follow Jesus so much, پس اگر توما میخواسته که اینقدر عیسی رو دنبال کنه and he wants to go with him wherever he goes, و هر جایی که عیسی میره با عیسی بره and he's not scared to die, و اصلا از مرگ هم نمیترسه، then why is he known as doubting Thomas? با وجود این پس چرا توما رو به شخصی معروف شده که شک کرده بوده؟ The reason is because of what he does after Jesus is raised from the dead. دلیلش کاریه که توما بعد از مرگ عیسی مسیح انجام میده. John chapter 20. یوحنا باب 20. And in John chapter 20, Jesus has appeared to all the disciples except Thomas. توی یوحنا باب 20 صفحه 1411 عیسی به تمام شاگرداش بعد از رستاخیزش ظاهر میشه به غیر از توما. Because when he appeared to them all, Thomas was away somewhere. چون وقتی عیسی خودش رو به شاگردان نشون میداده توما یک جای دیگه ای بوده. So verses 24 and 25. آیات 24 و 25. هنگامی که عیسی آمد توما یکی از آن 12 تن که دوقلو نیز خوانده میشد با ایشان نبود. پس دیگر شاگردان به او گفتند خداوند را دیده ایم. اما او به ایشان گفت تا خود نشان میخا را در دستهایش نبینم و انگشت خود را بر جای میخا نگذارم و دست خیش را در سوراخ پهلویش ننهم ایمان نخواهم آورد. So Thomas doesn't believe them. پس توما بهشون اعتماد نکرد، باورشون نکرد. They say, we've seen the Lord. اونها گفتن که ما عیسی رو دیدیم. And Thomas says, no. و توما گفت نه. Unless I see him. گفت تا زمانی که خودم ندیدمش And touch him and touch his wounds. و تا زمانی که خودم دست بزنم بر زخم‌های بدنش و لمسش کنم. Then I will not believe. اگر این کارو نکنم باور نمی‌کنم. Now this wasn't right. خب این درست نبود. He was doubting that Jesus had risen. شک داشته که عیسی رستاخیز پیدا کرده. Even though Jesus had told them all that he would. با وجود اینکه عیسی به همه اونها گفته بود که قرار رستاخیز پیدا کنه. But look what happens when he gets that proof. حالا ببینید چه اتفاقی میفته که بهش ثابت میشه. Verses 26 to 28. آیات 26 تا 28. پس از 8 روز شاگردان عیسی باز در خانه بودند و توما با آنها بود. در آن حال که درها قفل بود عیسی آمد و در میان ایشان ایستاد و گفت سلام بر شما. آنگاه به توما گفت انگشت خود را اینجا بگذار و دستهایم را ببین و دست خود را پیش آور و در سوراخ پهلویم بگذار و بی ایمان مباش بلکه ایمان داشته باش. توما به او گفت خداوند من و خدای من. So Thomas, remember, Thomas had said, I will have to touch him to believe. پس یادتون باشه که توما گفته بود من باید خودم لمسش کنم تا ایمان بیارم. Jesus appears and says, come on then, touch me. و بعد عیسی میاد و به توما میگه که بیا و من رو لمس کن. He says, stop doubting and believe. بهش میگه که شک نکن دیگه، ایمان بیار. And once Thomas has seen, he doesn't even want to touch him now. و وقتی که توما عیسی رو میبینه دیگه حتی نمیخواد که لمسش کنه. He doesn't need to. He believes. اصلا دیگه احتیاجی نداشت که به عیسی دست بزنه. ایمان آورد. And he confesses, my Lord and my God. و بعد اعتراف میکنه و میگه عیسی رو خداوند خود و خدای خود خطاب میکنه. Which in the Hebrew does not mean he was saying Jesus is God. It was showing that Jesus was coming on God's behalf. He was his son. که از زبان عبری به این معنا نیست که عیسی همون خدا هست. به این معناست که عیسی از سمت خدا میاد. And so Thomas now that he's seen, he's back on, he's back determined, he's ready to go. و از سمت خدا میاد و از طرف اون داره این کار رو انجام میده. حال که توما متوجه شده و باور کرده آماده است که دیگه پیش بره و دیگه شک نمیکنه.
Now, this was a weakness he had. خب این یک ضعفی بوده که توما داشته. And Jesus tells him this in verse 29. و عیسی هم توی آیه 29 این ضعفش رو بهش میگه. عیسی گفت آیا چون مرا دیدی ایمان آوردی؟ خوشا به حال آنان که نادیده ایمان آورند. So Jesus says, look, you had to see me to believe. پس عیسی بهش میگه که میبایست من رو ببینی که ایمان بیاری. It is much better to believe without having to see me. و خیلی بهتر اینه که ندیده به من ایمان بیاری. So Thomas did have doubts from time to time. بنابراین توما درست تو زندگی شک کرده. But let's not make that his whole character. ولی نه بیاین این شکش رو تبدیل نکنیم به کل شخصیتش و توما رو با این مشخصه خطاب نکنیم. Which one of us doesn't doubt from time to time? کدوم یکی از ما هستش که تو زندگی شک نمی‌کنه؟ Yes, Thomas shouldn't have doubted, but he did. درسته توما نباید شک می‌کرد ولی کرد. Jesus didn't say that means you can't be my disciple. عیسی هم بهش نگفتش که این شکت به این معناست که تو شاگرد من نیستی. He just said, come on, do better. و فقط چیزی که عیسی به توما گفتش که بهتر باش. And no doubt after this, now Thomas had seen and believed he was ready. و شکی نیست که بعد از این واقعه که توما عیسی رو دیده و ایمان آورده دیگه آماده است. Ready to go and preach the gospel through the whole world. آماده است که بره و کلام رو انجیل رو به کل دنیا بشارت بده. And he would be one of those 12 apostles who started preaching everywhere. و توما یکی از اون 12 شاگرد بود که کلام رو به همه قرار بود به همه جا قرار بود بشارت بدن. He wasn't scared of persecution. اصلا از شکنجه نمی ترسید. He wasn't scared of dying. و حتی از مرگ هم نمی ترسید. He knew the way to God was through Jesus. میدونست که راه رسیدن به خدا از طریق عیسی مسیح. Through sticking with Jesus. و از طریق بودن با عیسی و چسبیدن به عیسی است. And that's what he was going to do. و توما هم قرار بود این کار رو بکنه. And I think that's how we should think of Thomas. به نظرم ما هم باید اینطور در مورد توماس فکر کنیم. Not as the man who doubts. نباید اون رو مردی تصور کنیم که شک داشت. But as a disciple who loves Jesus. بلکه اینطور بشناسیمش به عنوان یک شاگردی که عیسی رو دوست داشت. Once he believes and knows where he has to go, he will go there. و وقتی که ایمان بیاره و بدونه که باید به کدوم سمت بره دیگه هیچ شکی نداره و میره به اون سمت. He will stick to Jesus and follow him even if it hurts him. به عیسی میچسبه و عیسی رو دنبال میکنه حتی اگر دنبال کردن عیسی باعث آزار خود توما باشه. He is a strong and determined character. توما یک شخصیت و یک انسان قوی و مصمم بود. And we should learn from that. ما هم باید از این یاد بگیریم. We are all like Thomas. We all have doubts and lacks of faith from time to time. ماها هم همه مثل توما هستیم. هممون تو زندگی هامون شک هایی داریم و فقدان ایمان در زندگی هممون دیده میشه. But let's overcome those. ولی بیاین براش غلبه کنیم. Let's pick ourselves up again. بیاین خودمون رو دوباره بلند کنیم. And once we have found Jesus, let's go with him and be determined. و وقتی عیسی رو پیدا میکنیم بعدش دیگه بیاین فقط عیسی رو دنبال کنیم و مصمم باشیم. And follow him no matter what happens to us. و عیسی رو دنبال کنیم و فرقی برامون نداشته باشه که توی این مسیر با چه چیزی قراره روبرو بشیم. And then we'll be showing the real character of Thomas. و بعد باید شخصیت واقعی توما رو نشون بدیم. Thank you very much. ممنونیم ازت.